سلام، امروز اومدیم یکی از دروازه های شیراز، شمال شیراز. شاید بگید که دروازه شیراز، شیراز 6 تا دروازه داره که فقط تنها دروازه اونی که مونده دروازه قرآنه. دروازه کلام دروازه هاش دیگه نیست، ولی محله هاش از دروازه اسفهان، دروازه کازرون، دروازه قصابخونه. بعد دروازه قرآن بین تو داخل تنگه الله اکبر بهش میگن، خب داخل تنگه الله اکبره، بین کوه بابا کوهی و کوه چهل مقامه. در دوران از دوله دیلمی ساخته شده، اومدن دروازه رو ساختن. بعد یک حال چرا بهش میگن دروازه قرآن، اومدن قرآن هم یه قرآن گذاشتن بالاست که مسافرها که میخوان رد بشن از زیرش به سلامت برن و بیان. این یک رسمیه بین ایرانی ها، دقت کرده باشید وقتی که یکی میخواد به جای بره یه مسافرتی بره از زیر قرآن ردش میکنه. حالا یه نمای خود دروازه قرآن بهتون نشون بدم که این قبلا چجوری بوده، توضیح بهتون بدم. من خب اینم یک نما از دروازه قرآن، قرآن هم قسمت بالا قرار گرفته. یک مسیر بود از زیر این دروازه رد میشدن، قبلا اینجوری نبوده، خیلی قدیم قسمتی که اون ساخته شده رودخونه بوده. توسط از دوله دیلمی ساخته شد و متأسفانه بعد چند وقت توسط زلزله و اینا تخریب شد که در دوران کریم خان زند بازسازی شد و یه قرآن 17 من بهش میگن توسط برای سلطان ابراهیم بوده، قسمت اون بالا قرار دادن. بعد متاسفانه در سال 1310 نمیدونم به چه دلیلی توسط شهردار شیراز با دینامیت خراب، قول شیرازی ها روموندنش، خرابش کردن که بعد 12-13 سال بعدش توسط یک تاجره هم شیراز، حسین ایگارد، حالا اگه من تلفظش رو درست بگم، بازسازی شد، دوباره ساخته شد و در همین قسمت اتاقکای بالا هم که میبینی، امروز خیلی توپق میزنیم، بالا هم که میبینی خودش به همسرش مقبرشون و قبرشون هم همینجا پس به همینجا دفنشون کرده. شمال شیراز دروازه قرآن در دهمتی خاجوه کرمانی، مقبره خواجو کرمانی که این قسمت، حالا حتما میریم اون بالا و مقبره خواجو کرمانی هم میبینیم. ببین این قسمت که گفتم رودخونه بوده، معروف بوده به تنگه الله اکبر، خب که اون قسمت بهش میگن کوه چهل مقام و این قسمت هم بهش میگن کوه بابا کوی. این کوه بابا کوی که میگم ادامه داره تا مقبره بابا کوی. حالا اگه فیلم باباکوی ندیدی این قسمت این بالا براتون میذارم، حتما بری نگاه کنی، باباکوی هم خیلی جالب.
قسمت هم که دیگه میایم میخوریم به یکی از هتل‌های شیک و بزرگ شیراز، هتل شیراز. که میان جای چیز خاصی نداره، میان شینن رو صحبت میکنه و هوای دو نفره و هوا گرمی، روزای تابستون هم هست. رستمه که در سال 1218 هجری قمری توسط حسین علی میرزا فرمانروای فارس اینجا حجاری شد. اطلاعاتی هم دارم بهتون میدم این قسمت داشت. نقشم نقش پتلیشا و پسرانش که اطرافش وایسادن که الان متاسفانه دیگه خیلی واضح نیست. بریم با همین قسمت هم ببینیم این قبری که می‌بینی 12 امام دورش حکاکی شده. یه قاری داریم اینجا ما که برای عبادت بوده اینجا و اینجا مقبره خواجه امام‌الدین محمود کرمانی هم هست. محل عبادت و ریاضت اهل طریق بوده. بریم داخل هم با هم ببینیم. یه قاره دیگه هم اینجا داریم ولی محل سکونت قاضی کرمانی. همراهان ما سلام سلام. قسمتم آسیاب بوده موقعی که آب رد می شده. آب رکنواد بسیم فعال بوده که الان نمیشه برید داخل و ببینید. نوشته در زمان عبور آب رکنواد فعال بوده آسیاب خاجو. قسمت هم که محل زندگیشه اقامتگاهش بوده. بریم با هم ببینیم. این قسمت هم محل جور اقامتگاه خواجه کرمانی بوده که الان مورد استفاده کار خیلی زیبا و قشنگ در اومده. کار زیبایی هم دارن در روی چوب عکس خیلی خوشگله ها زیبا. خب امیدوارم از این ویدیو هم لذت برده باشید. برای خیلی ها سوال خواجه کرمانی چرا خواجه شیرازی؟ نه، خواجه کرمانی کرمان به دنیا میاد، میاد اینجا بنده خدا فوت میشه و از همیشه تو تنگ الله اکبر هم خاک سپرده میشه. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.